امروز رفته بودیم پیاده روی توی ورینداوان و ببین چجوری برگشتیم. دوباره گل به اون یه عالمه گل دادن و خیلی جالب بود، خیلی حس عجیبی و اینقدر خوشبوه، همینجور که میری همینجور با خودت بوی گل میبری. همه چه بوش میاد. آره لباس سنتی هنجی پوشیدیم که مردم زیاد به ما توجه نکنن اما واسه همه توجه میکنن. آره خلاصه ورینداوان جای خیلی خاصیه. در قدیم در این منطقه 12 جنگل وجود داشته و نام یکی از این جنگل‌ها ورینداوان بود. اگر بخوایم کلمه ورینداوان ترجمه کنیم میشه جنگل درخت تولاسی و در میان این جنگل‌ها روستاها قرار داشتن و کار اصلی بومیان منطقه که به اونا وراجباسی میگن کشاورزی و دامپروری بوده و البته هنوزم کار اصلی وراجباسی ها همینه و زندگی خیلی ساده ای دارن، ساده لباس میپوشن و در خانه‌های کوچک و ساده زندگی میکنن. این شهر به خاطر این معروفه که 5000 سال پیش وقتی کریشنا به زمین اومد اقامتگاه ابدی خودش در دنیای روحانی به نام گولوکا ورینداوانا رو روی زمین میاره و همچنین همه دوستان و همراهان و خدمتکاران و معاشرانش رو، همونطور که وقتی پادشاهی به کشور دیگه میره با خودش دوستان و اعضای خانواده و وزرا و معاشرانش رو هم میبره. ورینداوان از مقدس ترین و قدیمی ترین شهرهای هند محسوب میشه. در اینجا بیشتر از 5000 معبد وجود داره. توی هر کوچه و هر خونه‌ای که وارد بشی معبد هست. در ورینداوان حیوانات مختلفی وجود داره. میمون، سنجاب، گاومیش، آهو، سگ، خوک و همچنین انواع پرنده، طاووس، طوطی، فلامینگو، بلدرچین، کبک، بلبل. اما در بین همه این حیوونا گاو از همه مهمتر و مقدس تره، چون گاو برای کریشنا خیلی عزیزه. کریشنا نام دیگهش هست گوویندا، یعنی کسی که به گاوها لذت میده، و نام دیگهش هست گوپال، یعنی کسی که از گاوها محافظت میکنه. برای همین در این شهر تقریبا همه بومیان در حیاط خونهشون یا کنار خونه گاو نگهداری میکنن. اصلا مهم نیست گاو شیر میده یا نه، تنها هدفشون خدمت به گاو هاست، این که به اونا عشق بدن و شادشون کنن. چیزی که در ورینداوان خیلی مهمه خدمته، چون که در واقع این ورینداوان با گولوکا ورینداوانه که اقامتگاه ابدی کریشنا در دنیای روحانی است تفاوتی نداره و در دنیای روحانی همه هدفشون خدمت به کریشناست، این که کریشنا رو خوشحال کنن، این که به کریشنا لذت بدن. و در اینجا هم همه تلاششون رو میکنن که کریشنا رو راضی کنن. همه کاری که انجام میدن برای کریشناست. قبل از خوردن هر چیزی اول اونو به کریشنا تقدیم میکنن و بعد میخورن. اومدیم ناهار بخوریم. چه ناهاری؟ هم مدل غذا اینجا تو گوشخوار میمونه و اینقدر گوش نمونه. به گاوا خدمت میکنن برای کریشنا، نام کریشنا رو ذکر میکنن برای لذت کریشنا. و همچنین نام معشوقه ابدی کریشنا هست رادهارانی، ملکه ورینداوان، و هر کسی که میخواد بیاد ورینداوان باید از رادهارانی اجازه بگیره. در واقع رادهارانی همه چیز رو در ورینداوان کنترل میکنه و در ورینداوان بومیان برای سلام و خداحافظی میگن رادهه. وقتی میخوان کسی رو صدا کنن میگن رادهه. موقعی که میخوان تشکر کنن میگن رادهه.
وقتی میخوان از کنار کسی رد بشن میگن رادهه. و خلاصه در همه حال نام کریشنا و رادهارانی رو ذکر میکنن. تمام فکر و ذهنشون رو روی کریشنا و رادهارانی متمرکز کردن. استادان ودایی هم میگن برای اینکه ورینداوان واقعی رو بتونین ببینین باید خدمت کنین. یعنی به جای اینکه به فکر خودمون باشیم، به جای اینکه به فکر لذت خودمون و سود خودمون باشیم، به دیگران خدمت کنیم، به کریشنا و رادها خدمت کنیم. و تنها با این آگاهی میشه ورینداوان واقعی رو دید. و اینجا هم فرصت برای خدمت خیلی زیاده. مثلا غذا دادن به گاوا، ماساژ دادنشون، ذکر کردن نام خدا، غذا دادن به مردم یا خیری دادن. ورینداوان یه حالتی داره که انگار هیچ وقت نمیخوابه. هر موقع از شبانه روز که بری بیرون از خونه، صدای مانترا از خونه ها میاد یا کسی در خیابون در حال ذکر کردنه. از 1 ساعت قبل از طلوع هم مردم به رودخانه یامونا میرن که یکی از رودخانه های مقدس هنده و در اونجا غسل میکنن، مانترا میخونن و بعد به معبد میرن. بعضی ها هم هستن که در خیابون زندگی میکنن با انتخاب خودشون و به هیچ چیزی در دنیا وابستگی ندارن. آگاهیشون روحانیه و اصلا در این دنیای مادی نیستن و هرچه خدا براشون میرسونه قبول میکنن و همیشه هم شاد و پر انرژی هن، چون در سطح روحانی زندگی میکنن. ما از لحظه ورودمون به ورینداوان احساس کردیم وارد دنیای دیگه‌ای شدیم. اینجا جنسش با بقیه جایی که تا حالا بودیم فرق میکنه. جنسش عشق روحانیه، عشق رادها و کریشنا. جنسش خدمت به شخصیت متعال خداوند. Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Radhe Radhe Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Radhe Radhe Sham Sham Radhe Radhe Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Radhe Radhe Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Radhe Radhe Hare Krishna Krishna Krishna